سلام بچه ها، چطورید؟ خوش آمدید به این ویدیو سندانجی و قراره گیم پلی جذاب از پارت 2 سایبر پانیک داشته باشیم. یه پارت گرفته بودم، همین الانش هم پارت میگرفتم، ادامه پارت یکی داشتم لهجه گرفتم، ادامه پارت یکی داشتم میگرفتم که کلا آموزشی بود و هیچ جذابیتی نداشت. آموزشی ها رو خودم آفلاین رد کردم و رسیدیم به اینجا. آری هم باشیم پیاده میشیم و چیکار کنیم. خلاص دهنم سر آموزشی سرویس شد. یه سال آموزشی بود. بسی گفته بودم با این حال نمیکنم، معرفه کنم. بودیو چیه؟ بازش کن، لوتش کن. کجا رفتی؟ 15 طبقه بریم بالا. این کیه؟ ای بابا همین زنه. این زنه کیه؟ همون که داشت بیان 2 ساعت آموزشی میداد، دهنمو سرویس کرد. حاجی گردن بندت میتونی اونو بفروشی، میتونی منو بخری آزاد کنی. خیلی سنگینه. هرچند با حال نمیکنم ولی خب پول داری چیکار کنم. بشین باشه. گانمو میگی؟ چه قشنگ. اه، اه. ای بابا نمیشه به این شکلی کرد. تو هم گانتو در آوردی؟ هیچ داری میری مثلا کجا؟ از زودتر تو برم هر جا داری میری. از اینا دو آفرین. این چربیاتو کم کن. چیکار کنی؟ هکش کردم. بسیار عالی. کیبید چیه؟ بردار. آقا مفت باشه کوف باشه بردار. حس خوبی ندارم. الان اصلا حس خوبی ندارم. چه اتفاقی اینجا افتاده؟ اینا. خب اینم پک کنم یا پک کنم؟ چی میگه؟ برم کجا؟ وسیله باید برم. چیه این؟ ما که نفهمیدیم. باید چیکار کنم الان؟ واکن. چرا من واکنم الان تیر بزنم به من بخوره؟ خب از آموزش هایی که یاد گرفتم تمام بلدم، گفتم من این کارم. آقا من اصلا از سال 2077 خوشم نمیاد. این چه ورزش؟ بده کید. خیلی ترسناک داره میشه همه چی. شد ای وای، داشتم سوتی دادم. بله بزن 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 بمیرید. انشالله که محدودیت تیری ندارم. چی بود دیگه؟ لوت کن لوت کن لوت کن لوت کن. آقا نمیشه گانی رو بردم، با گانش خیلی حال کنم. کجا میره؟ فکر خیلی خفنی، من خفن دارم. بگزنی کردم. نمیم هرچی میبینی بردار که احتمالا اوضاع خیت باشه. اینو چیه؟ پولیه چیه؟ کامی ولی چه ورزش؟ اسپریه وسط تیراندازی من دارم لوت میکنم. چرا گدا؟ ای مردم. گردن نمیگیرم، اصلا گردن نمیگیرم.
کار درست واقعا نکردم. وسط تیراندازی دارم رود میکنم، یه نید انداختم زیرم و پخش زمین شدم، پخش هوا شدم. صبر صبر میکنیم. صبر بیشتر. هیچی شد. ولت نترس، مرد باش. ایوه خیلی از اول احساس میکنم اومد یه تیم هم بزن مطمئنشم مرده، کاملا مرده. چیکار میتونم کنم؟ چکش میتونم کنم؟ نمیخوام بابا. درو واکن، حرف نزن بابا چاقال. این قاتل نیستم، من بیوش میکنم میندازم فریزر. منطق. این چینم بر ریلود. چاقالا رو بزنید. بزن. اسم چیزی هم گذاشتم. من میفتم انوگو میگیم شکیل رو بردار. مرسی. بدونم بزن. بس. اون کی بود دیگه؟ قبول کن دیگه، اینجا رو باید دود کرد. من هیل میخوام یکم. سموک. یا حضرت عباسی کی بید؟ چرا گنده است؟ داداشت کشتیش. چی شد؟ ریلود کن نمیکنی؟ بازی من این گانه رو میخوام، این خیلی خوبه است. لباس برداشتم. انقدر بدبختی باید لباسمون از اینجا برداریم. در رو واکن، در رو واکن. منم چی کارم اینا؟ آدم مرده. 2 تا آدم مرده. حالا من چیکار کنم اینجا؟ من جنازه زیاد خوشم نمیاد. ایو، منظورت چیه بابا؟ این قسمت رو بکنم باید سانسور کنم. نگاه نکن. یوتیوب اجازه پخش میده با این وضع بابا؟ انشالله که یوتیوب اجازه پخش بده. بکن بابا. بابا بعدش نداره دیگه. چی ناصر گیری کردی؟ آقا اینو دارم با خودم کجا میبرم؟ خدا. یوتیوب میاد بالا سر. چیکار کنم؟ از اینجا بندازم پایین؟ برو پایین. چیکار کنم؟ بندازش تخش کن. پیش بندازیش. آه، آمبولانسه. بگیرید، من نمیخوام.
میزنی خیلی دستش خلاص شدی. خدا رحمتش کنه. الان نگو باز باید بیام اونجا، من کاری از دست من دیگه بر نمیاد حداقل. حکم کردم چی شد؟ تو قشنگ ما کارمونو کردیم بریم، نکردیم بریم دیگه. گمشو بریم دیگه. لوت کردم اینجا رو. اگه یوتیوب منمون نکنه میتونیم پارت دیگه هم از این بازی کفیس بریم. واکوره حال بالا اون بندی چی شده؟ آسانسور خرابه؟ چون من گیر کردم. آنه غلطی دارم میکنم من. بابا این چطور میره خب پایی؟ بابا من خیلی ردیم. این چی خب با چی میره پایی؟ الان من چیه اینو بزنم؟ نش بریم بیرون. من غلط کردم. آها یادم رفت هک میتونم کنم من. آسانسور نمیتونم هک کنم. تو آسانسور فکر نمی‌کردم یه روز گیر کنم، اونم آسانسور بازی. آها بزن درست شد. آسانسور قوی داره، 15 طبقه رو خیلی سریع داره میره پایین فکر کنم. خب یکم جنگ سختی بود. ماشین چی میگم، گفتم ماشین تغییر کرده. چیز بالی گرفتن همشون میگم. نگو من باید بشینم شاگرد این پیرمرد بشینه پشت فرمون. ای خدا چه گناهی کردم این شده کار با من. ای خدا گیری کردیم. برو دیگه پیرمرد برو. آروم آروم میره. با تال نمیکردم همون اول گفته بودم و بازم میگم. خدا پیرمردی کی بودی؟ ولی مپ قشنگی داره بازی باله. هر وقت تو نشستی پشت فرمون یه داستانی واسه ما درست کردی. خواستم این کلمه با ادبانه شده به کار ببرم. یه انی زدی تو زندگی ما، نمیدونم الان باید چه کنیم. چه خطری پشتیمانه. گفتم آقا من گفت همین الان گفتم. میگی بابا شما خیلی به ما نرسیده.
رانندتون رو کویدم. داداش دنبالمون کردن، تو داری مثل پیرمردا باز رانندگی میکنی. خدا بدبختی داریم با این پیرمردا. چه قشنگی بود، میتونستیم بریم. اینجا اصلا یه بو به فنایی میاد. گفتم یکیشو میکردم. آقا این ربات ها رو من آخرین بار داخل فیلم ها دیدم. اسکیپ نداری؟ جناب سروان ولم کو ای وقتی شب کمین. حوصله سوار مثل بقیه. حد دادم یه ساعت داری لاست میزنی یا ما رو بگی برو دیگه. ماشین تمیزی داری؟ روغن موتور چیه؟ نمیتونم حک کنم. رو با کرد. دمتون گم، خسته نباش. برو دیگه، حالا رو با کرده تا هم بشین حرف بزن سوتی بده. چیندش حوصله‌مون سر بردیم. واسه اینکه حوصله ما رو سر بردی بهتره که این پارت رو تمام کنیم. مرسی که تا آخر ویدیو با ما بودید. لایک و کامنت فراموش نشه. پارت 3 هم حتما میذارم. خدا نگهدار.